اومدیم برای ضبط برنامه تصویری 1 ساعت با زیرزمین. به شدت خوش اومدید به قسمت جدید از فصل جدید 1 ساعت با زیرزمین. این شما و این میزبانان شما، علی نودیس و معراج ناجی. بله، بالاخره تونستیم این اپیزود نفرین شده رو شروع کنیم. خانم و آقایون، به شدت خوش اومدید به قسمت 7 از فصل 2 تصویری 1 ساعت با زیرزمین. نهایتاً من علی ام، کنارم هم برسید. سلام، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. تو شما که اینجایید، دارم به اونایی که نسخه یوتیوبی رو میبینم میگم هر جا که هست. سالن جدید، دکور جدید، یک قسمت خیلی سخت که بعد از مدت‌ها داستان بالاخره اوکی شد و اینجاییم. یه توضیح بدیم در مورد اتفاقاتی که افتاد. آره، ولی من دارم مهمونا رو نگاه میکنم، میبینم یه فصل 1 ساعت با زیرزمین فقط پایین نشستن. خیلی خوش اومدید. میشه گفتش که شمایی که دارید نسخه ضبط شده برنامه رو میبینید، میتونیم بگیم حدوداً فصل اول صوتی برنامه 1 ساعت با زیرزمین الان صف اول نشسته. خیلی خیلی خوش اومدید مهمان ویژه ما. عرض کنم خدمتتون که ببخشید. عرض کنم خدمتتون که همونطوری که طبیعتاً مستحضرید، قرار بود این قسمت چیزی در حدود 10 روز قبل بره برای ضبط. یک سری مجموع اتفاقات برامون افتاد که از حیطه خودمون خارج بود. شرمنده شما شدیم، ببخشید. خدا رو شکر که الان اینجاییم و میریم برای یک قسمت پر انرژی. بله، عرض شود خدمتتون که حالا یه سری اتفاقات هست که هیچ وقت قابل گفتن و قابل بیان نیست و همون بهترم که گفته نشه، ولی خب خوشحالیم که نهایتا موفق شدیم این کار رو انجام بدیم. همین که الان اینجا جمع شدیم، فکر میکنم یه تیم 35 نفره تلاش کردن که من، علی و معراج الان در خدمت شما باشیم. به افتخار خودتون یه دست بزنید. بچه‌ها یکم جوندارتر دست بزنید. مرسی. یه چیزی رو همیشه میگفتم، این دفعه یادم رفت، احساس کنم رو دستا تاثیر گذاشت. ما شرعاً، عرفاً، رسماً همه رقمه وسط یک نایت شو رسمیم وسط تهران و داریم میریم برای ترکوندن. مرسی. عرض خدمتتون که دیگه حالا شروع شد، استادیوم شد دیگه، همینجوری میریم. عرض خدمتتون که مهمونای امروزمون که قاعدتاً شما میدونین کیان، اونایی هم که تو خونن قطعاً در جریان هستن کیان. هر کدومشون حداقل 1 بار مهمان ما بوده اند و معرفی کنیم دیگه. ما امروز در 7مین قسمت از فصل 2 تصویری 1 ساعت با زیرزمین میزبان جرشا، سفیر و کابوس هستیم. به افتخار خودتون. بریم برای شروع، برمیگردیم. مرسی. خدا اکتیفتر بوی گم مشامم میرسه از این وضعیت خوبی، وقتی ستون
نشسته ایتی پرای اضافی تو روی توپاک و ویدیو کردیم درگیر عذاب الهی اینا واسه سن بلوغت داشتی باز بگو من از نو بسازن رفیو که ستونش تو باشی شانس اووردی که رو بورسک کلی بد وگرنه باز 2000 باز تو ترکیه ببین برده تو محل خودش پلنگ ناجور ولی من اینه بیپسید یکی میام محله هاتون با هر کی خواستی بیا با بکس کار چام کنه تازگی یاد شده جون فرقی هم نداره چون واسه یه سامورایی همه جا بابل خلاصه واسه امثالت همیشه شمشیرم دست و یه جایی هم ناپلون راپورت بزرگ اعلام کرده بود اگه نصف سربازان مثل جرشا بودن میکردم دنیارم فتح سلام مرسی اومدیم بچه‌ها مرسی سرتکیه به پشت نگاه با آسمون دلم خوش گذشته ها رو مرور میکنم سیگار پشت به پشت هر چقدر بعد هر چقدر سخت گذشت کردم پشت کفشای بار پوله رو اپا در وردم کردم نو صد دفعه من برگردم عقب همون کارا رو میکنم روک هر رایی میرم اول مطمئن میشم بعد من پشت سرم خراب شد این رو هم پشیمونی نداره بذار هرچی میخوام بزنه نرف گفت شنیدم نشستم همه لب گفت چی میفهمن نه درد تو هر فکرهای کلت تو کل صبح سردردهای شب بسته قرص هر دفعه داستان بیخ پیدا کرده علی مونده و حوز ولی باید از دل نفرت رو پاک کرد و چشما رو شست همونی که صبح راه گفت آسمون مال منه میرم بالا تو اوج من وجودم پر عباد و پر عاشق رقص وسط شعله با شراره پاشو بگی ساز و دستت بزن هرچی بلدی هرچی فکر میکنی تو حالا نظری بزن عوضی به خودم قول دادم که نشم عصبی بعد از این بردری زدیم بسته بودن و خیلی درا رو نزدیم و خیلی رو از که نرفتیم اهلی بشه نیستم بهت نشون میدم با کی طرفی خسته نکن خودتو ماها پیروزیم حتی اگه نبری مالای بازی رو کش بدش همه چی رو میسازم خش به خش نمیترسم ازت نمیمیره هرگز اونی که دلش زنده شده بهش دیوان روح من این جس فقط یه بیتشه خورشید امروز گرفته بود خمیازه کشید کل روز خورشید امروز به فردا فکر میکرد رو ابروش برف نشسته بود خورشید امروز به ما گفت و شیفت شب بمون خورشید به جغ گفت یه شب دیگم بخون به ابر گفت نقاب من بمون خودشو فاداد تکه زد به شکو دیگه فقط دارم خودم و باورادت دارم عمل کنم همه چی و تک و تنها انقدر تیغ شدم همه رو بریدم خالی کردم دورم آخر راحت‌ترم حتی اگه بشه بدتر فردا باشم دور وطنم حتی به شماره بیفته نفسم اپا درامم تا اول یادم نمیره قسمم غیر خودم واسه هیچ عدی هیچ وقت نمیچخه قلمم هدفم از سرم نمیره همه این چهل کار و زمان میشوره میبره آدمای جدید میان و میرنه آخرم من میمونم و من مثل همیشه میخواب و میکنه زمستونم میگذره میمونه سیاهی رو تن زغال معلوم میشه کی کجاست چی شده نتیجه اونم شعاری خدا دروغی شکننده من سرخم بکن نیستم حتی همه چی هم بدم و دست حاضر نیستم یه قدمم برم عقب این 2 روز عمر نداره پشیمونی مسیر یه طرف است باید یه روزی عقب است بپرم حتی اگه 100 دفعه بگردم از اول واسه نفهمم نمیشه اگه عوض حتی اگه یه نفرم بذار بدونم حداقل یه نفر است خورشید امروز گرفته بود خمیازه کشید کل روز خورشید امروز فردا فکر میکرد رو ابروش برف نشسته بود خورشید امروز به ما گفت شیفت شب بمون خورشید به جغد گفت یه شب دیگم بخون به ابر گفت نقاب من بمون خودشو واداد چه زد به پشت کوه خورشید امروز گرفته بود خمیازه کشید کل روز خورشید امروز به فردا فکر میکرد رو ابروش برف نشسته بود خورشید امروز به ما گفت شیفت شب بمون خورشید به جغد گفت یه شب دیگم بخون به ابر گفت نقاب من بمون خودشو واداد تکه زد به پشت کوه
بفرمایید آقای صفی. مرسی. خانم و آقایون به افتخار جرشا خوش آمدید. کاووس. بفرمایید. و اما مجددا خوش آمدید. بفرمایید. و اما میدیم بهتون. امید صفی. خوش آمدید. چاکرم. عشق من. سرانجام میرسیم به مصاحبه 1 ساعت با زیر زمین در قسمت 7 از فصل دوم تصویری. آره نمیدونم داشتم گفتم آره همتون قبلا مهمون ما بودید. جرشا فصل قبلی شهریور 99. امید تو هم فصل قبلی مهمون ما بودی تیر ماه 99. امید قبل از اونم یه بار 97. امید یه بارم آره آفرین سال بگم 97 سال 96 بود. من پاکارم دیگه. سال 96 بودی. تو همیشه لطف می‌کردی و یادم اولین قسمت هر فصل رو میومدی و ولی چون برای بقیه مبل گذاشتین الان برای ما اینجوریه. صندلی رستورانی گذاشتی بهت تازه جای منو عوض کردی الان. صندلی جوجه کبابیه. پوریا تو هم شهریور 97 پیش ما بودی. اونجایی که قبلا بودید یکم شرایط مستقیم قرار فرق کنه. یک سری سوالای تکراری قرار نیست بپرسیم، شرایط متفاوته. بریم سراغ سعید. تو آخرین بار یادم در مورد فضای رپ شمال برامون گفتی و گفتی ما داشتیم صحبت می‌کردیم، بحث این بودش که خب توی شمال آیا تفاوتی هستش فضا با تهران. توی سری صحبت‌ها رو ما کردی. از اون موقع، از این 2 سالی که داره میگذره، رپ شمال زیر و رو شده، یک سری اتفاقات عجیب افتاده. یکی از افرادی که حالا توی این زیر و رو شدن نقش داشته قطعا خودت بودی و خیلی از بچه‌های دیگه. اول برای من بگو که دامنه این تحولات چی بوده، چه اتفاقی داره تو این شهرها افتاده، تو اصلا حس کردی این قضایا رو یا نه و اینکه کلا خودت رو همسو با این موج میبینی یا نه؟ سلام. علیک السلام. چطوری؟ راست میگه ما سلام علیک اصلا نکردیم. فوق اینقدر زیادید ماشاءالله. اول اصلا صحبت کن. اینقدر دعوا کردیم تو این. خب به نام خدا سلام. سعید جرشا هستم. خوشحالم که اینجایی میبینمتون. اول از همه که شما یک اشتباه بزرگی کردین که ما 3 تا رو با هم دعوت کردیم. چرا؟ یعنی همیشه شما به مهمون‌ها زور میگفتین، این دفعه قراره ما به شما زور بگیم. 3 تا این تازه. آره. این بده. این از این. بعد بله. میخوای شما بشین ما سوال کنیم ازتون؟ حالا پوریا تازه سرش پاییز. ببین سوالی که پرسیدی که همه جا تغییر کرده، پیشرفت کرده. شما از جنوب حساب کن تا شمال. یعنی یه تایمی همه چی معطوف بیشتر به تهران بوده، ولی کن الان اصلا جریان فرق کرده. یعنی شهرستان ها پیشرفت کردن واقعا در این قضیه و نمیتونم صرفا بگم واقعا فقط شمال. سوالی که کردید راجع به اینه که آقا شمال انگار گفتی فقط آخه من احساس میکنم درسته شهرستان‌های دیگه هم هستن، جنوب خوب مثال زدی، ولی یه بحث ناسیونالیستی روی شمال ایجاد شده دیگه. هممون داریم میبینیم که آقا نه این موج جدید از شمال اومده. آره. من نه شما میبینین چیزی؟ آره اینو که قطعا میبینیم دیگه، دروغ نگو. انکار نمیتونم. ولی آقا شمالیا باحالن دیگه. حالا در کل خودت هم با این موج همسو میدونی؟ موجی نیست آخه. موج عجیبی نیستش که. ببین یعنی تو شمال از قدیم بچه‌ها کار میکردن. حالا اتفاقی که افتاده الان یه خورده بیشتر شاید داره رپ بومی کلا دیده میشه، ولی خب به نظر من واقعا بقیه جاها هم همین جوریه. یعنی نمیتونم صرفا بگم شمال، ولی کن خب شمالیا باحالن دیگه. اینو میگه. خب بگذاریم. حالا با توجه به همه 2 تا سوال خوب بپرس. به خوباش میرسه. سوال خوبا رو برات نگه داشتم. وایسا فعلا گذاشتیم گرم شه. یه جزوه 60 برگه تا صبح سواله. خیالت راحت. و حالا این اتفاقایی که تو میگی تو شمال و توی همه اقصانقاط ایران افتاد، میشه گفتش که یک جورایی یک موج جدیدی رو به وجود آورد، یه نسل جدیدی رو به وجود آورد، یه دید جدیدی رو حالا کلا به هیپ هاپ ایران به وجود آورد و خیلی معتقدن که حالا با این پوست اندازی و با این تغییر و تحولاتی که اتفاق افتاد
موج قبلی که شما حضرات هم جزوش هستین پیرمردا یه جوری جا مونده از قبل بالای 30 سال. تو خودت با این قضیه موافقی امید و به نظر دلیلش چی بوده؟ ببین من فکر میکنم همیشه امید صداش چه بیس؟ سینوزیت. فکر میکنم همیشه اون ورودیه توی رپ فارسی زیاد بوده، همه امتحان میکردن، همه میخوندن، همه آهنگسازی میکردن، ولی به خاطر این فضای مجازی که الان خیلی زیاد شده و پلتفرمایی که همه میرن موزیکاشون رو اونا آپلود میکنن و دیگه از سایت خبری نیست که بخواد حالا مال یکی رو پخش کنه مال یکی رو پخش نکنه. ما بیشتر داریم میبینیم اون آدما رو، ولی در واقع خیلی بیشتر از چیزی که هستن قبلا بودن که دیگه نخوندن. خب یعنی کاش همشون بخونن دوباره. خب میدونی دو حرف از صفحات و اینا زدی، اجازه بده من یه نقد بکنم. یه بحثی که هستش در مورد جریان شما اینه که میگن آقا این صفحات زمان شما بود، چرا استفاده نمی‌کردیم؟ مثلا الان دیگه اسپاتیفای نبود، سانکلود بود، ما هم بودیم. اسپاتیفای نبود اون موقع. نه دیگه مال خب چرا بودنش نبود؟ آخه بودنش بود واقعا. پول نمیداد. ببین به صورت کلی من یه چیزی بگم، الان مثلا ساندکلاد رو نگاه میکنید تاپ 4 تاش از شمال تا جنوب ایران دلیلش اینه که ما داریم استفاده میکنیم. آخه یه قضیه هست. خب من به صورت مثلا بین المللی هم داره استفاده میشه، ولی مثلا وقتی میبینی که توی یه همزمانی کاینی وست کار داره با یه آرتیست ایرانی، بعد میبینی کاینی وست پایین تره فلانی بالاتره، دلیلش این نیست که طرفدارای فلانی از کاینی وست بیشتره. خب قطعا ماجرا سر اینه که روی کرده استفاده از اونا اصلا سرویس های دلیوری یه مدل دیگه ای دارن، یه شکل دیگه آدم‌ها از موزیک استفاده میکنن از پلتفرم‌ها و خب مثلا وقتی میای تو اسکیلای بقیه استورا نگاه میکنی شاید ماجرا به 100 میرسه. آخه یه قضیه اتفاق میفته بچه‌های موج جدید. من وقتی میگم موج جدید منظورم همون نسل 4 که میگن. حالا من خیلی نسل 4 کلمه‌شو نیستم برای اینکه مصطلحش الان استفاده کرد. میاد عیناً دست میذاره روی کارهایی که شما نمی‌کردید، چه از نظر کریر رفتاری چه نظر کریر کاری. حتی مثال ساده ارتباط با طرفدارا. الان 2-3 سال شاید خود شماها سبک ارتباطتون با طرفداراتون بیشتر شده. شاید قبلا مثلا دارم از 8 سال قبل صحبت میکنم، 9 سال قبل صحبت میکنم، شما یک سری عکس تاریک بودید، یک سری عکس تیر و تار بودید، گاهی یک توییت بودید فقط. و دقیقاً موج جدید اومده داره دقیقاً دست میذاره. پوریا که اصلا نه، امیدم نبود. حالا با سعید بنده خدا از اول با ویدیو و حرکت اومد. خب این نقده رو میپذیرید آیا نمیپذیرید؟ تا چه حد با این داستان امید میخوای تو ادامه بده؟ فعلا پوریا رو بذاریم آخر. پوریا خیلی داره بد نگاه میکنه. پوریا هنوز یخش آب نشد. بذار پوریا بگه. ببین آخه یه چیزی که هست بابت اینکه نسل جدید اکتیو داره و اینا، یکم اولا فکر کنم سلیقه موسیقی عوض شده. و اصلا چیزی که بود اگه بخوای نگاه کنی، چون من خیلی پیرمردم، اوایل رپ مفهومی وجود نداشت. شما 30 دیگه بابا اونقدر پیرمرد نیستی دیگه. بعد اون موقع الان از نظر بار مفهومی همونه. فقط قشنگتر شده، چون احساس میکنم یه سری کیفیت‌ها تو ایران رفته بالا، استدیوی خوب اومده، آهنگساز خوب درست شده، با مطالعه‌ای که کردن، پیگیری که کردن، کیفیت کار بالاتر، کار کامرشیالی قوی‌تر جوابم میده. یعنی و اصلا در نهایت هم شما همیشه خدا چه میدونم لیل اوزی و از اینجور چیزا طرفدارشون از ایمورتال تکنیک بیشتر بوده، بیشتر هم شنیده میشدن و تازه تو ایران الان جایگاه درستشه به نظر من. ببین مثلا رپ اون زمان هیچ کس هم اونجوری میخوند، رضا پیشرو هم اونجوری میخوند، بهرام هم اونجوری میخوند. یعنی این چیزی نیست که بخوای بگی مثلا مثل اون زمانن بده. حتی تو تا جایی که میدونم با بچه جدید تعامل داری، با هم رفیقین و مشکلی هم نداری. تا داریم در مورد این قضیه صحبت میکنیم، سعید تو خودت مقصری یا سوال تو زود رد کردی؟ الان سوال بچه‌ها شروع شد، برمیگردیم سمتت. تو یه ترک داری به نام الک. آره. و من اکثر جاها میبینم که میگن دیس بچه‌های جدیدتر. نه. در موردش صحبت کن. سوال جوابه بله. نه. خب ببین تو وقتی میای
تیتر باز میکنی راجع به یه تیتر میخوای آهنگ بخونی، اصلا فکر نمیکنی که زیر مجموعه اون تیتر قراره چه اسامی باشه و منحصرا فقط راجع به یه تفکری حرف میزنی. خب پس اون آدمایی که زیر مجموعه اون تفکر هر کدوم هویت‌های خودشونو دارن به طور کلی در تقابل با اون تیتر نیستن. خوب بود؟ خب من اینو نمیپذیرم. به چه دلیل؟ چیزی که حرف زدنش هم سخت. آقا اصلا فهمیدید چی گفت؟ نه دیگه برام من قرار نیست بمونه این من فقط فکر کردم وقتی میخونه سخته. مغلطه‌ای میکنه یه سری کلمه تون پشت داره. یه بار دیگه بعد دیدی من به رو خودم نیاوردم. گفتم من ببین یه آخه عادیش کرد برگشت به جمعیت گفتیم فهمیدین همه ببین بله. اون آهنگی که راجبش حرف میزنین الک در ادامه تفکریه که گروه ما دارن ملی. بله. یک چیز ایرانی با حد و حدودهای مشخص خودش به همین سادگی. بله. حالا وقتی یک سری المانهای غربی وارد کارهای بقیه میشه درسته. ما با اون المانه کار داریم، با کسی که اون المانه رو استفاده میکنه کار نداریم. تو به ریشه ماجرا کار داری در مثلا نتیجتاً الان فهمیدین دیگه. تو یه چیزایی من دارم میفهمم. نتیجتاً تو با افکار کسی که از المان‌های غربی استفاده میکنه مشکل داری، اما با خود اون شخص مشکلی نداری. نه به خاطر اینکه چرا؟ خب اون داره استفاده میکنه. پس الک دیس افکار افرادی بود که از المان‌های غربی استفاده میکنن. دیس فکر بود. دیس یک سری افکار نبود. دیس افکار بود دیگه. دیس همیشه دیس افکار. افکار اثر منفی که منتشر مختلف سرمنشأ میگیره، ولی فکر یه چیز مجزاه. ستون گردن بگی بی خیال. گردن بگیره. عالی بود. آقا اصلا دیس بود. اسمم میارم. خب اسم بیار. چون گردن. بگذاریم. ما که در انتها قانع نشدیم. آقا شما به خودت گرفتی الکو؟ نه والله. پس بگذار. شما به خودت گرفتی. شما که چندین نفر هست کسی به خودش که نگرفته. بگذاریم. اگه کسی به خودش گرفته باشه پس میگذره. درسته. خب حالا داشتیم راجع به موج جدید و اینجور چیزا صحبت می‌کردیم. در موج جدید چند وقت پیش همکاری هم شکل گرفت به اسم کارتلانه. نه منتظر اگه آهنگ دیگه بودین. نه به اسم کارتلانه که اتفاقا معراج هم مدیر تولیدش بود، سینا هم که نرسیده هنوز و پوریا هم حالا داخلش بود و کار جالبی هم بود. سروش هم داخل کار بود. یه ذره راجع به اون صحبت بکنیم که ببینیم مثلا چطوری شکل گرفت. حالا پوریا این تعامله رو تو با بچه‌های جدید چجوری بهش رسیدی؟ یعنی مثلا چه اتفاقاتی افتاد که تو با بچه‌ها تونستی ارتباط برقرار بکنی و به یه کارایی برسین با هم دیگه؟ ببین من کلا یه مدت چون همیشه میشینم یه گوشه ماستمو میخورم کاری به کار هیچکی نداشتم و نمیدونستم. بعد از برنامه آزمایشگاه چون با اشکان رفیقم و اینا فالو داشتم، هی دیدم رپرهای جدیدن، هی دیدم باحالن. بعد حالا یکی دو نفرشون رو اصلا رفتم پیجشون رو نگاه کردم، اینا اصلا منو فالو دارن. بعد مسیج دادن قبلا به من. کیا رو رفتی نگاه کردی؟ نمیگم بهت. اونی بعد اونی که من ازش گرفتم دیگه هیچ. خدا رو شکر الان همشون معروفن و اصلا اشکالی هم نداره. الحمدلله. بعد دیگه شروع کردم فکر کنم یه پست گذاشتم مثلا همه اونایی که به نظرم باحال بودن و تگ کردم و کاراشون یکی یکی گذاشتم و گفتم دمتون گرم و اینا. سعی کردم دیگه باهاشون صحبت کنم. بعد دیدم چه آدمای باحالی هم هستن. بعد برخلاف چیزی که قدیم بود، قدیم چون اگه میرفتی سمت یکی هر کی اول میرفت اون یکی جو میگرفتش، ولی اینا خیلی هامبل و مشتی بودن همشون. بعد دیگه رفیق شدیم دیگه. درست. صحبت میکردیم. کار ولی نکرد. چرا کارم کردم؟ کارتلانه رو کار کرد. کارتلانه حالا فرق میکنه، ولی یه دونه با بچه‌های مرز و ورد گیم و آرمین لابیت و اینا کار کردم حتی. بعد همین دیگه اینجوری شد. یعنی از آزمایشگاه شد. فکر کنم آزمایشگاه خیلی چیز بود، خیلی کمک کرد به این که بتونیم بشناسیم. چون یکی بود که حوصله داشت میرفت رپرهای خوب رو از چرت و پرت جدا میکرد میآورد. افتخار اشکان آزمایشگاه دست نمیاد. تو اشکان کجایی؟ اشکان منم سخت پیداش کردم. داشتی در مورد کارتلانه میگفتی.
از خروجی کار راضی بودی یا از اتفاقی که کارتلانه باحال بود دیگه، فقط من فکر کنم یادم رفته بود، یعنی ورسمو 4 بیت کم نوشته بودم. یادم نمیاد. ولی کار خیلی باحالی بود. اگه اونایی که کنسل نمی‌کردن باحال‌تر هم میشد. شما چرا چشمک میزنی؟ تیک دارم. خب خودتو نخوای بگی ورس کیو بیشتر تو کار؟ ورس هیپاپولوژیس. سروش. آره. یه دست به افتخار سروش هم بزن. پوریا از کنسل شدن ورس توی کارتلانه گفت. بذار من مستقیم بگم امید سفیر هم توی کارتلانه بود. من ورس هم ازش شنیدم اون ورسو، ولی آخرین لحظه کشیدی کنار. چی شد؟ با من مشکل داشتی؟ با کی مشکل داشتی؟ دقیقاً راست شد با خودت. نه من چون خب مثلا موزیک خیلیش برمیگشت به سینا دیگه. سینا ساخته بود. من یعنی موزیکشو که سعید قبلش زده بود و پروژه رو سینا ران کرده بود. من با سینا حرف زدم و متاسفانه چون رو آلبوم بودم و هر روز داشتم میرفتم کارهای آلبومو بکنم استودیو و این ور اون ور، اصلا فرصت نداشتم یه چیز دیگه ای اون مابین ضبط بکنم و در انتها اون ورس تبدیل به 2 بیت شد تو آلبومم، یعنی خورد شد. یعنی انقدر نیازمند بودیم. ولی خیلی دوست داشتم باشم و آهنگ خیلی خوبی بود و دم همه اونایی گرم که تو آهنگ بودن. اومدم سوال بعدی رو نگاه کنم، دیدم امید از کار بعدی هم که بخوایم راجعش صحبت کنیم اونم کنسل. اونم آره. من قبل اینکه بریم سراغ سوال بعدی یه چیزی دیگه بگم، خدا داریم فاکتور رو میکنیم. آیین هم توی کارتلانه بود، الان تو سالن نگه دست به افتخارش بزنیم. خب بگذاریم از کارتلانه فاصله بگیریم بریم سراغ بحث اصلیمون. سعید خیلی کم حرف بودی تا اینجا، یک کانسپت اصلی با هم داریم که بریم سراغ قضیه. سعید جرشا در ایامی که گذشت یک حماسه خلق کرد بچه‌ها با پروژه خانوادگی 2. یه دست به افتخارش بزنید. تو همش دارید دست. در مورد خانوادگی برامون مفصل صحبت کن. سوالت چیه؟ چی شد ایدهش شکل گرفت؟ به قرآن الان بگی استوری گذاشتم. آره چون تو آدمی هستی که سخت مصاحبه کرده داشت که ببین یعنی جوابش از قبل معلومه. بابا از کناریات یاد بگیر. نیم ساعت گپ زدیم به تو میرسیم همیشه مشخص بود. آخه ببین الان از امیدم پرسیدی با آره یا نه جواب داد. بعد یه جوری جواب داد که ما هم نفهمیدیم. امید تا الان کلا 5 تا کلمه کلی هم دروغ گفت. ببین تو الان مثلا بهم گفتی یعنی سوالت چی بود آخه؟ مثلا رپ شمال. خب ببین بذار بهت بگم، داری میگی الان رپ محلی مثلا رپرهای بومی دیده شدن. خب رپرهای بومی از اول بودن، فقط نمیدونستین، مردم نمیدونستن که اینا بومی ان. مردم نمیدونستن پرام سزار تن بده رشتیه، مردم نمیدونستن حامد اسلش مشهدیه برای مثال. خب بودن دیگه از اول. خب حالا سوالی که داری می‌کنی بذار ببینیم در صحبت بکنه. اوکی میگیری سخت صحبت میکنه که صحبت میکنه صحبت کنه. خب این از سوال اوله. خب بگم جوابی اگه بهت ندادم آخه سوالیه که از اول معلوم بوده دیگه، یعنی چیز باحال بپرس از من. الان خانوادگی رو من 10 بار گفتم. خانوادگی 1 رو جمع کردم، یه ترکی بوده که بچهای مازندران رو جمع کردم دور هم، قدیمیاش رو، یعنی کسایی که تا به اون لحظه فعالیت می‌کردن. خوشم با شما صحبت. هممون با هم توی یه ترکی بودیم، باحال شد، جواب خوبی داد، زد به سرم که اینو گنده ترش کنم، در حد ایران جمعش کنم این کار رو. یه سری از بچه‌ها رو میشناختم، برای مثال همون حامد، برای مثال پرهام، برای مثال بابک ماکاولی و خیلی های دیگه، و یه سری از استان‌ها، یه سری از رپرها رو نمیشناختم. یعنی اولش هم کار اینجوری نبود، یعنی قرار بوده مثلا یه دونه ترک، یه دونه کرد، یه دونه لور، یه بلوچ اینجوری باشه کار، ولی خب هرچی رفتیم جلوتر دیدیم کار باحال‌تر شد. یعنی کار اولش قرار بود خیلی مینیمال‌تر باشه، انقدر پروژه بزرگ نبود، کوچیک‌تر باشه دقیقاً. ولی وقتی رفتیم جلوتر دیدیم دیگه مثلا حیفه، یعنی باحال‌تر میشه اگر از هر استانی یه نفر باشه. یعنی کم کم اون اسکلتش شکل پیدا کرد و شد به این خانوادگی که منتشر شد و دیدی. اگه نمیگی قبلا گفتم چقدر طول کشید پروژه خانوادگی؟ شما نمیدونین؟ نه 3 سال. خیلی خوبه. 2 سال؟ نه من نمیدونستم واقعا. خب علی ببخشید من ادامه بدم این بحث رو بعد با اصلا نمیدونه کیم ما.
خب برمیگردیم به ماجرای خانوادگی و توی داستان خانوادگی حالا میخواستم یه چیزی رو ازت بپرسم. چه سلسله اتفاقاتی میفته که یک حالا آرتیست، یه رپ کن، یه هنرمند مجبوره که مولتی تاسک بشه، خودش بره دنبال تدوینگر، خودش بره دنبال تصویربردار، خودش تک تک قابا رو چک کنه؟ چون اینا رو من میدونم که تو این بلاها سرت اومد، روزهایی بوده که من تو رو دیدم و اینجوری بودی و گفتم چی شده؟ گفتی فلانی اینجوری کرده، فلانی خوابم کرده. اومد. خوابت خسته بودی بالاخره، از پروژه خسته بودی دیگه. چی میشه که مثلا یه آرتیستی مجبوره که بره تک تک همه این چیزها رو خودش چک بکنه؟ یعنی برای تو چه اتفاقی افتاد تو خانواده؟ ببین مجبور که نبودم، خودم دوست دارم، یعنی کرم خودمه که باید بالا سر کارم بشینم و پوست عوامل رو میکنم. یعنی حسنی که اونجا نشسته، بله. یه دست تکون بده. حسن پوستش کنده شد قشنگ. و برای مثال اشکان، من مثلا با اشکان خیلی بد کار میکنم، حالا جاشم خالیه امروز نیستش اینجا. آره اشکان کاگان. اشکان با هر کی که کار میکنه خب راحت بیتو میزنه و کارو انجام میده میاد بیرون، ولی من مثلا از روز اول میرم بالا سرش میشینم میگم آقا اینجا این درامش مثلا اینجا اسنیر رول بزن، اینجا فلان بزن، اینجا های هات بیاد. اشکان واقعا تنها آهنگساز خانوادگی بود؟ آره. کمک هم داشت. ببین یه سری ملودی داخل ورس یاسر رو، اینا رو میدونی داری میگی خب؟ نه بابا. آره. ملودی ورس یاسر رو فربود ارش زده، یه تیکشو به افتخار فربودم به دست بزنی. من نمیدونستم، بخدا سوال کردم. آره. ولی چون یاسر هم دقیقاً سر کارش سختگیره و حق داره و بله. ما چند بار زدیم واسه یاسر بیتای مختلف، ملودیای مختلف و به دلش نشست دیگه. کوپو رو دوست کرد. آره منم گفتم که خب بس بریم به فربود، یه چیزی که به نظر خودت مثلا دیگه سلیقه تو رو فربود داره، یه ملودی بزنه، حالا ما روش درام رو میچینیم دیگه. و فقط واسه ورس یاسر اینجوری بود. ولی آهنگساز دیگه کلا دخیل نبود. نه کلش از 0 تا 100. یعنی ببین من قشنگ پوست اشکانو کندم، یعنی جاش هم خالیه، واقعا خودش نیست، خداش هست اینجا. قشنگ پوستشو کندم. درسته. بعد تعداد بالای آرتیستایی که تو خانوادگی بود 5 نفره، با هم بگو که کار کردن باشون سخت. رضا خندید. نه رضا اتفاقا خیلی خوب بود. رضا آروم بی دردسر اومد، بابول هم اتفاقا تصویر برداریش رو انجام دادیم، اون زورخونه و اینجور چیزا شد. سینا سایی بعد یاسر یه خورده سخت گیره، ولی خب به جا هم سخت گیره البته. ولی خب مثلا یکی مثل رضا خیلی بیخیال، آسون کارش انجام داد، سخت گیری هم نکرد. بعد بگو اسم ببر، سوال بعدی هم باز باید اسم ببری. بگو. آخه کسی اذیت خاصی نکرد، من یه خورده بابا داری میگی کار 2 سال طول کشیده بالاخره. ببین بچهای تهران روک، یعنی بچهای بومی رو من قشنگ تو 3 ماه تصویر برداریشون رو انجام دادم، یعنی با همه‌شون هماهنگ می‌کردم، فلان روز میام سر تصویر برداریتون، همه چی آماده، میرفتیم سر لوکیشن، فیلممون رو میگرفتیم، میومدیم بدون هیچ دردسری. بقیه تایم اون 1 سال تصویر برداریمون که طول کشید تصویر برداری تهران بوده و اکثرا هم سر همین هماهنگی تایم به مشکل میخوریم. حالا بچه‌ها کار داشتن، درگیر بودن، اون میگفت امروز نیستم، اون میگفت فردا هستم، ما هم مثلا هی بعد میرفتیم تهران، برمیگشتیم، میرفتیم میومدیم و این یه خورده کار ما رو قشنگ باعث شد که 6-7 ماهی طول بکشه. قشنگ دلخوری هم بعد از پروژه پیش اومد از سمت کسایی که حالا نبودن به هر دلیلی یا دوست داشتن باشن، یعنی آرتیستایی که توی پروژه نبودن منظورت؟ از آرتیستایی که توی پروژه نبودن یا حتی آرتیستایی که تو پروژه بودن و رفتن کنار. کسی تو پروژه نبود که بره، کسی نبوده تو خانوادگی حذف. یه نفر بغلیش هست بکنه. امید تو خانوادگی قرار بود باشی؟ بیتشو برام فرستاد ولی من گوشیمو عوض کردم. خودش تنبله. میگه بیتشو برام فرستاد ولی من گوشیمو عوض کردم. خب تو چی پوری تو خانوادگی؟ به من اصلا نگفت. نه متاسفم. خب حالا دیگه یعنی مثلا میخوام بدونم. نه امید مازندرانیه اصالتا، چون نمیخواستی بگی؟ نه گفتم
سعید میخواست من برم مازندرانی بخونم. آره بهش گفتم مازندرانی بخون، بعد اینم نمیشد. فارسی شما من فارسی سخت حرف میزنم، برم مازندرانی سخت رپ بخونم. سخت باید حرف مرسی که همچنان در حال تماشای 1 ساعت با زیرزمین هستین در یکی از شاید جوای صمیمی ترین جوایی که من تا الان مصاحبه کردم تو جنگ سردی. یه خاطره بامزه تعریف کنم. ما صمیمی نیستیم. من به 2 نفر هر وقت رفاقتی با کسی رفاقتی با من اصلا نمیدونم چرا کنار اینا. با کی هستی؟ آقا یه دقیقه اجازه بدید. آخه تو میگی صمیمی، این اصلا به اون نگفته بیا تو خانوادگی، اون براش فرستادن اصلا نخونده. من اطلاعات غلط میدی. کار همینه دیگه. من به 2 نفر هر وقت زنگ میزنم، یعنی مدت هاست ازشون خبری ندارم و یهو بهشون زنگ میزنم، میدونم که یه کار برنامه‌ای دارم، اونم یا تحت مضیقه قرار گرفتم یا یه کاری برای بار اول دارم انجام میدم. یکیش مفیده، یکی رضا. رضا رو که من هر از گاهی که بهش زنگ میزنم میگه که باز میخوای چی کار کنی، اولین نفر اومدی سراغ من. یه دست به افتخار عمو رضا بزنید. سر این قسمت هم امید وقتی که حالا داشتیم ما هم صحبت میکردیم گفت ببین من که حرفی ندارم ولی چرا همیشه اینجور وقتا میای سراغ؟ گفتم چه جور وقتایی؟ گفت مثلا وقتایی که خیلی کاراتون داره خوب پیش میره چرا نمیاین سراغ من؟ اتفاقا عمو رضا به من یه بار گفت همیشه رو من تستا رو میزنید، قسمت اول منو میارید تست بشه بعد که چیز میشه خودتون میرین میگید. بگذاریم. داشتیم راجع به خانوادگی صحبت میکردیم و بحث سر این بود که یه سری حواشی هم حالا پیش اومد از سمت آرتیستایی که توی کار نبودن و بعضا حتی با تو همکاری هم داشتن. جاشون نبود دیگه. در مورد کی داریم صحبت میکنیم؟ همونی که میخواست بگه خودم فهمیدم. من میدونم در مورد کی داریم صحبت میکنیم. جاشون نبود. اسم نمیخوای بیاری؟ یعنی راجع به اون حواشی صحبت میخوای همون جوابی که من دادم اون سر تو هم بگم؟ همون هیچ هایی بودن که ببین طبق معیارهایی که در جلسه نشست سران 5 به اضافه 1 حول بحران کم آبی در جوامع مستقبل خلیج فارس صورت گرفت. عالی بود. توی حالا بحث بعد از اینکه کار پخش شد و اینا من یه سری اتفاقات دیدم. مثلا دیدم که یه آرتیستی اسم ببرم نیما نیموش دیدم که استوری گذاشت و یه چند تا از خجالت تو در اومد، بعد چند روز بعدش هم دیست کرد. نه اول موزیکه رو داد. اول موزیکه رو داد بعد علنی دیدیم اطلاعات غلط میده. خب چی بود؟ ماجرایی بود؟ یعنی ببین اتفاقا نیما حالا چون کارم داشتین با هم. اوکی جاش نیست حالا من بگم که رفت آلمان کجا بود، ولی یه تایمی نبود توی آلمان. یه مشکلی واسش پیش اومده بود که تو خندیدی میدونی کجا بود. من نخندیدم. بعد از یه مدت دقیقاً یعنی دم خانوادگی من دیدم که یه تیزر کامینگ سونی چیزی داده و منم یهو دیدم که فعال شده دوباره روی اینستاگرامش. اتفاقا خوشحال شدم، بهش مسیج دادم که چطوری برگشتی، خوبی، چه خبر؟ و روی اون تیزرم حتی کامنت گذاشتم واسش، هیچ مشکلی هم باش نداشتم. بعد چند روز گذشت دیگه من خیلی درگیر پخش بودم، اصلا چکم نکردم که مسیجمو دیده یا نه. یهو دیدم موزیکش اومد بیرون دیس بود بعد خانوادگی و من قیافم قشنگ یعنی دقیقاً در واقع تو رفته بودی رو تیزری کامنت گذاشته بودی؟ آره دیس خودم بود. باریکلا آفرین. افتخاری کردی. پاک می‌کردی کامنت تو؟ پاک کردی؟ چی؟ پاک کردی حالا کامنت؟ نه چرا پاک کنم؟ اگه می‌خواستم پاک کنم که اینجا نمیگفتم. خیلی خوبه. بعد جالبش اینه که اشکانم اونجا بود. حالا اصلا اشکانو شاید خیلیتون نشناسین. اشکان مبهوت یکی از رپرهای قدیمیه مازندرانه که درست توی خانوادگی یک هم بود و دقیقا مثلا 10-15 روز قبل پخشم اومده بود تو خونه من، نشست، گفت، خندید، پذیرایی شد، موزیکم اتفاقا گوش داد، به به چه هم گفت، رفت. یهو دیدم با اون توی همون ترک با نیما منو دیس کرد. عجب وضعیت عجیبی داشتید. کورای عجیبی حتی امکان داره مثلا بعد این برنامه مثلا ببینیم من و علی دیسترک برات دادیم. سعید آخه تو دل بروه، آدم دوست داره اذیتش کنه. خب بعد دیگه هیچی دیگه، یهو دیدم اینجوری شد. بعد یه زنگم زدم به اشکان، گفتم
دیسم کردی؟ بعد گفت نه انتقاد بود، یعنی رفیقم اونجا نشستم بود. بعد گفتم تو دیسم کردی؟ گفت یهو فوشو کشید بالا، آره کردم که چی فلان چه. منم فوش دادم. خیلی خوب، خیلی آموزنده بود. از ادیتور برنامه درخواست می‌کنم یه دونه اون آره. نه خب فوشو نگفتم که بخوای بوق بذاری. نه بگم مگه یه چیز دیگه بود. بگذاریم کلا از اینا بگذاریم بریم سراغ پوریا. وقتی که شما میری سوال هر جو شما راحتی. پوریا اینو یادم مثلا قبل از اینکه مثلا بار اولی که استارت زدیم که پروژه رو بریم برای مصاحبه با هم، اینو مثلا تو بحث 2 نفرم بهت گفتم. دلیل این همه فضای یکسان در کارهای تو چیه؟ بذار برات توضیح بدم. کارات باحاله، من کارت رو دوست دارم، تو رو خدا آروم باش، ریلکس باش، نفس من میخوام الان چیز نمیشه این تیکه نسل 4 رو حذف کنی الان. آقا من معذرت میخوام از بچه‌های نسل، من از اولش دارم به اون فکر میکنم. اصلا اونو ولش، اون تموم شد، با هم صحبت سرد داره میکنه. آره اصلا حالم هم خرابه. اونو با هم صحبت میکنیم در موردش. نسل 4 مثل بهرام قدیم میمونن. اینجوری متاسفانه دیگه حرف زدی. شرمنده. اونو صحبت کنیم در موردش. در مورد فضای کارا صحبت کنیم. ببین یک نقدی که به پوریا کابوس کاراکتر کاریش وارد میشه، میگن که خط مسیر فکری کارها یکسانه و کارات باحاله. من به خدا نمیگم کارات بده، ولی خودت داری شروع میکنی. من میگن فضاها یکیه. حتی اسم افرادی که کنار تو قرار میگیره هم بعضا یا یکیه یا از یه سبک اسمه. این نقد رو شنیدی آیا یا نه؟ بله. صحبت کنیم در موردش. ببین راجبه یه نواخت بودن، آخه قبلا هم این بحث رو کردیم با هم فکر کنم، چون من 10 سال یه نواختم شاید. قضیه اینه که برای من موزیک اصلا مارکتینگ نیست و یه چیز خیلی شخصیه. بعد یه گوشه واسه خودم تولید میکنم اون چیزی که خودم دوست دارم بشنوم و این جمله قابل نقد. میدم بیرون. موزیک برای من مارکتی نیست، شخصی. یعنی همینه دیگه. خب چرا اصلا آدمایی هم که باشون کار تو خلوت خودت موزیک مثلا برای رفیقات فقط نفرستی؟ منظورش اینه پیج تو ببندی. اینو داره میگه. ببین خودش گفت. اول که من نگفتم. آروم باش. پوریا معراج اینو گفت. نه واقعیتش اینه که اصلا به این فکرم کردم تا حالا. مثلا آره سوشال مدیامو ببندم و اینجور چیزا. تو مدتی توییتر تو کلا خیلی شخصی کرده بودی. آره ولی اینجوری شدم که گفتم حالا چیو دیدی یه دری به تخته‌ای خورد، بعد کنسرت آزاد شد، میشد پول در آورد، بعد پیجو بسته بودیم نتونستیم اون کارو بکنیم. واسه اون نگه داشتم در اصل. حالا اگه دیدم خیلی خوب پول در میاد مارکتی بهش نگاه میکنم، سعی میکنم تکرار درام. خب داشتم در مورد فضاها میگفتی. فضاها ببین من سعیم اینه که آهنگ‌ها تکراری نباشه. یعنی درست موضوع شخصیه ولی نگاه‌های متفاوتیه. شاید داستان بعضی‌ها، شاید بعضی‌اش روایت‌های متفاوتیه. ولی خب فضای غمگین و ناراحتیه که بگم هممونم درونن غمگین و ناراحتیم. یعنی مثلا اصلا نمیتونم چیز دیگه‌ای بخونم. بعد حالا نمیدونم به خاطر اینه که خیلی کار میکنم یا از جوش اومدم بیرون، بعضی موقعا که میخوام یه آهنگی بنویسم که مثلا یه ذره کل باشه و اینا، یه 2 بیت می‌نویسم بعد نگاه میکنم میگم بابا من که اینو نمیتونم بخونم. مثلا میگم من خفنم. عجب. بعد دیگه هیچی دیگه اون میمونه دیگه، همون ناله میکنم. نتیجتا این میشه که تو میشی و همون فضاهای همیشه قصه خوردن. و هیچ وقت برنامه‌ای نداشتی که این شرایطو تغییر بدی؟ یعنی هر وقت رفتی برگشتی؟ ان شاءالله اگه پولدار شدم اون موقع حالت بهتر. آره باید لقبت شروع کنی. راست میگه، لقبه واقعا تاثیر داره. پوریا تیزه میذارم لقبم. تیزه چیه؟ مصاحبه عجیبی داره میشه. خب بگذریم از پور. من چه از هر کدومش سوال میکنم به این نتیجه میرسم از اون یکی باید سوال بپرسم. بریم سراغ امید و آلبوم تفریق. ببین ما یه چیزی رو من قبلش بپرسم. ما پوستر رو که گذاشتیم مثلا 10 نفر اومد بلیت خریدن، بعد گفتن که آقا فقط
این بسته‌های فیزیکی آلبوم کجا؟ راست میگه. به من به خیلی قول دادم بسته فیزیکی ها رو در اقصا نقاط دنیا پخشه، مونده تو هر پست خونه‌ای که تو کره زمین هست یه سریش. ولی پوزی چری من نمیفهمم چی میگه. دیگه این مشکل از خودش. آقا ندادن نرسیده، ولی برسه حتما اونایی که خریداری کردن و یه سریاشو خودم شخصا میبرم میدم، یه یادگاری هم از طرف خودم تو اون بسته ها میذارم، چون واقعا دیر شده. ولی یه سریا رو تحویل دادیم، اونایی که رسیده، یه سریاش انگلیسه، یه سریاش ترکیه است، مونده تو راه مونده. خب خارج از بحث فرستادن پکیجش در مورد آلبوم صحبت کن. من از اقصانقات و گوشه کنار شنیدم که از آلبوم خودت من حرفاتو نمیفهمم. اقصانقات یعنی چی؟ انتقام گرفت. من لج میکنم با معراج. از همه جا شنیدم که از آلبومت راضی نیستی. نه ببین، هر کی هر چیزی تولید میکنه فرداش راضی نیست. به جز پوریا. شما الان اینطوری. این برنامه قرار خیلی جدی باشه. تو چجوری جمع میبندی؟ من مطمئنم هر آدم یه کاری تولید میکنه فرداش میگه ای بابا کاش اونجاشو درست میکردم. و اینکه تفریق خیلی توی فورس جمع شد، یعنی از استارتش تا ریلیزش فکر میکنم 8 ماه طول کشید، 9 ماه طول کشید و خیلی آدم‌های بیشماری تون آلبوم بودن. بله. و میت من، کسی که با هم آلبومو ساختیم، بامداد افشار، واقعا جاش اینجا خالیه. یکی از نوابغ موسیقی ایرانی فارسی، اصلا نمیخوام بگم، موسیقی ایرانیه و خودش یه سری درگیری‌ها داشت. اواخر آلبوم که رسیدیم نرسیدیم خیلی چیزا رو درست بکنیم و اینطوری بودیم که بدیم بره، خودمون رو سبک کنیم برای پروژه بعدی. خیلی فرسایشی شده بود و من بعدش سریعا آلبوم بعدیمو شروع کردم. یعنی اینجوری بودم که آره و سریع دیدین تنبل نیستم، سعید الکی میگه. خب باور کنید چی شد؟ تنبل گفتی، من تنبلم، داشتم کتمانش میکردم خب با یه کلک. و اینکه سعی کردم اون اشکالایی که تو خودم بود بیشتر و توی میکس و مستر یک جاهایی رفع نقص بکنم توی آلبوم بعدی و همینجوری بازم با بامداد داری کار میکنی آلبوم؟ نه، آلبوم بعدی با نیما عقیانیه که ما باهاش کار کردیم. یکی از آهنگسازهای خیلی خوب الکترونیکه و آلبوم بادبان رو نیما زده، اگه شنیده باشین. بله، ترامون. و با نیما داریم کار. نگاه میکنه که دست بزنید برای نیما عقیانی. یه بار پوریا نقدهای پیرامون آلبوم تفریق رو شنیدی؟ نه. من یه نقد به تو بدم. بفرمایید. من یعنی خودش نقد نداره، شنیده. نقد خودم هستن، چون اینو تو خلوت خودم با هم صحبت کردیم در موردش. یه اتفاقی توی آلبوم تفریق میفته اینه که یک دستی بین فضاهایی که توی ترک ایجاد میشه نیست. چرا؟ یعنی من احساس میکنم وقتی که آرتیست داره ملودی میخونه انگار داریم یه موزیک دیگه گوش میدم، وقتی ورس رپ تو شروع میشه انگار دارم یه موزیک دیگه گوش میدم. این پیوستگی ممتد بودن، یکی بودن نیست. خودت اینو حس کردی یا نه؟ ممتد بودنه رو میشه یه مثالی بزنی که مثلا یعنی چه جوری باشه که ممتد ما فکر کنیم ممتده؟ در پکیج انتهایی که شاید از بعضی از نمیگم همه از بعضی از ترک های آلبوم میشنوی یک حالت یکسان بودنی شاید نداشته باشه، انگار به قول خودمون روکش بخوام ساده بهت بگم این داره از این ور شرق میره، این داره از این ور غرب میره. شاید اصلا اشتباه باشه حرف من. بیا در موردش صحبت کنیم. من حدس میزنم شاید این ایده به خاطر این ایجاد میشه که میکسمن ملودی ها با میکسمن ورس های رپ فرق داره. شاید این خودش تاثیر بذاره تو یک دست نبودن انتهای پروژه. من اول که این سوالو کردی فکر کردم از نظر مثلا رپ، قرار گرفتن رپ کنار اون ملودیای کوچه بازاری ایران داری میگی.
ولی الان که میکس و مستر رو گفتی، خب آره، یعنی ما با این روبرو بودیم که مستری که روی آلبوم هست یک کسی که رپ قبلا میکس و مستر میکرده این کارو نکرده. خب این طبعا همچین اتفاقی میفته توی یه جاهایی صدا ممکنه خوب نشه، اونم به خاطر گوش اون کسیه که میکس و مستر کرده. صدای من خیلی داره میپیچه. آسان زحمت شو بکش. خب و همین. ولی اگر نظر محتوایی اینو داری میگی، باید بهت بگم که خب ببین خیلی جا اصلا موسیقی که اون زیر هست کوچه بازاری هم حتی نیست. خب یعنی یک پیانو، واقعا یک قمار خیلی بزرگ بود، یک پیانو. آره قضیه اینه که ما جایی که توی موسیقی تفاوت داشتیم بین ورسا، بین چه میدونم ملودیا و رپ قرار بود کنارشون یه جور دیگه قرار بگیره، بردیم توی متن که اون خلا اونجا پر کنه. جایی که اصلا کوچه بازاری نبوده تو متن بوده، جایی که کوچه بازاری بوده رو دوش ملودیه بوده. یعنی ما اینو پخش کردیم تو کل آهنگ ها و توی آلبوم قرار نبوده که یه دست یا آهنگ 80 دقیقه‌ای که وسطش برش خورده گوش بدیم. و فکر میکنم اولین بار اصلا خودم رو تصحیح کنم، ببخشید اصلا من با اولین ها و اولین بارها دوست ندارم عجین بشم، ببخشید. هزاران نفر ممکنه قبل ما اون کارو کرده باشن، ولی به اون مدلی که ما تصمیم گرفتیم اون کارو بکنیم کسی نکرده بود و تجربه ای شد برای پروژه های بعدیمون که بازم با هم دیگه کار بکنیم. شد اولین بار دیگه. آره نه کردم بگیر. نه آقا این اولین بار نبود. مرسی. تو چرا خیلی وقت آلبوم نمیدی؟ چون خیلی کار سختیه. اصلا کلا قصدش هم نداری فکر کنم. چون آخرین بار میگفتی ول کن حال ندارم. همون که بهت گفتم. چرا خب یعنی چرا هی سینگل چرا آلبوم نمیدی؟ ببین همونی که بهت گفتم دیگه، یعنی کلا سوال کرد گفت چرا تکراری، همون به همون دلیل آلبوم هم نمیدم، یعنی دلیل یکیه. خب ولی ببین به نظرم آلبوم یه ذهن پری میخواد که تو بخوای یه سری مطالبو بگی، یه ساختاری میخواد، یه هماهنگی خیلی خوبی میخواد، یه آهنگساز با پشتکار، با حوصله‌ای که برای کل رپ فارسی آهنگ نمیسازه میخواد. خب همه فهمیدیم کیو میگی. امکانات محدوده، اون امکاناتو نداریم، تو ذهنم هیچی نیست. خب قبلا که آلبوم میدادی اون تکلیف چیه؟ یعنی همینا یه آلبومه این چیزایی که پوریا گفت. نه دیگه اگه قرار بود اینا رو آلبوم کنم مثلا 2 سال هیچی ازم نمیاد. پس فارغ و فراغ چجوری دادی؟ اون موقع ذهنم پر بود. یعنی الان هیچ انتظاری برای آلبوم ببین نگاه کن، نداشته باشی؟ کلا اینو از قدیمم گفتم، مثلا شما وقتی که 20 سالگیت شروع میکنی آهنگ دادن، میافتی رو کریرت، قد اون 20 سال حرف داری بزنی، ولی بعد که اونو میدی، بعد یه آلبوم دیگه میدی، بعد سینگل میدی دیگه باید دست ببری به کارهایی که مثلا خلاقانه تر باشه. کار خلاق کردنم اینو میخواد که واقعا حرفه‌ای به قضیه نگاه کنی، وقت کامل داشته باشی. خب من کار میکنم مثلا نمیتونم، یعنی همش سر کارم دیگه. یعنی کلا بی خیال آلبوم درسته؟ تو همین رونده که اون آهنگ آخه میدونی مشکل آلبومای سورنا رو دیگه تموم کنه تا ابد. حرفای حاشیه یه کابوس در مورد سورنا. ببین ما سوالامون بد نیست و اینا همش دارن. ما به خدا داریم سوال منطقی. آهنگسازم اگه بتونه 3 تا کار با هم بده قول میدم آلبوم بدم. جدی. آخه یه قضیه هست، بس فقط آلبوم نیست، تو یک روند داری که آقا میای 3-4 ماه یه بار یه دونه سینگل ناراحت خسته میدی. حتی این رونده هم نمیشکنی، بابا کلیپ بده، اجرا بده، یه حرکتی کن. حالا الان که داریم میگیم کم کم داره بهش فکر میکنم. تو تنهایی خودم گاهم میخوام این کارا رو ولی بعد که میری ببین دردسرش واقعا زیاده، یعنی کارهای تصویری کردن. بله آره میای با هم یه پروژه ببندیم، مثلا بیا با هم آلبوم ببندیم. پروژه داشتیم میبستیم یه بار، یه وقت خیلی وقت پیش یادت نه. این کارهای تصویری کردن دردسرش زیاده، هزینه داره، نمیدونم خیلی لوس بازی داره.
من حوصله این چیزا رو ندارم. لوس بازی داره. خدا. خب دم شما گرم. خواهش میکنم. تا حالا بحث تموم شد من ایستی بگم ارسلان دیگر نبودیم ما یه سه تشویقت کردیم مجددا حالا که ارسلان هست ارادت. خب برگردیم به بحثمون. یا کابوس هم مثل همیشه یک جواب قشنگ منطقی بهم داد و پشت تکیه میکنم به ویدیو مثل سعید رپرای خوبی نیستن. آخه من ایستی به تو بگم تو یه ویدیو خیلی ساده خب چند وقت پیش تو پیجت گذاشتی یه دریل داشتی میخوندی خیلی ساده بغل پنجره بودی داشتی یه سیگار هم میکشتی میخوندی همون من احساس میکنم به اندازه خیلی از ترک های تو بیشتر تا به تو فیدبک داد. چرا؟ چون تو تا حالا کمتر این کارو کردی. خب چرا همین حرکت رو انجام ندی؟ بیشتر از خودت پروژه تصویری بذاری. ببین همین الان بهت میگم خیلی چیزا هست که خیلی فیدبک میده. دوره بریم سوسماس رو پلی کنی. کاش یک نوید رو بگیم. خب جالب شد. خب یعنی آخه دلیل نمیشه حتما این که میدونیم فیدبک میده انجام بدیم. بعد دنبال همین بودیم ازت. آره تمام دیگه حتی به شیوه خودت انجام بده. من رپر بدی هستیم اونجوری من نگاه نکن. الان پوریا کابوس بعد تیکه انداخت. دیس فکت. خب بگید. نه بذار من الان باید با پوریا کابوس صحبت کنم. نمیخوام بعد از برنامه. نه بعد از برنامه چی همین الان صحبت می‌کنیم. آقا نظر شما چیه؟ تو خانوادگی ضعیف رپر بودی. الان اگه امیدم بگه رپر بعدی واقعا چیکار دعوا میشه میزنیم هم دیگه رو. بزنیم. بزنیم. من نمیگم. من کم حرف نمیزنم. نه پوریا کابوس تو که خودت اصلا من چی؟ نگم. گفت تو که خودت اصلا هیچ چیز دیگه نگفت. بعد بیا بگذاریم آقا بگذاریم. آقا رفیقات آوردی اونجا دارن کجا بگذاریم؟ نوید یه تیکه انداختی هو اینجوریه. اون کی بود پشت گفت؟ فراد صفایی. تو آخر وایسا کارت دار. سعید جرشو مرسی ازت که داری با ما همراهی میکنی. برگردیم به مصاحبه‌ام. یه قضیه خیلی مهم. شما چرا هنوز داری با رادیو جوان کار میکنی؟ یه دقیقه وایسا. یه خورده نه جواب بده. آقا یه دقیقه ما گردن بگی. بگو. مگه شما دنبال سوال جنجالی نبودید؟ پاسخگو. پروژه خانوادگی همونطور که دیگه طبیعتا خب نه بذار من بگم. بذار منم خب بگم پروژه اسپانسر داشت. نمیذارم. دیگه بهمون حق بده شاکیشیم که چرا هنوز الان سوالت میپردازم. جوانو میبینم سفیر خانوادگی. اسم سفیر رو کنار سفیر خانوادگی. 2 صبح. ای بابا. خب نه بذار بگم. آقا من رادیو جوان میگیرم. میخوام 2 تا پاپ بی محتوا ببینم. هی تو رو نشون میده. داری از کوه میره بالا، داره میره تو دره. بس دیگه آقا. نه خب چرا الان جدی با رادیو جوان برای چی کار میکنی؟ چرا کار نکنم؟ ما ناراحتیم همه. من میتونم باید به تضمین بگم کل این سالا ناراحت تو با رادیو جوان کار میکنی. بیا اینم صدا دستش. ما صلاح تو رو میخوام. علنا قراردادهای بعدی تو کنسل کردیم چون پخش میکنیم این تیکر رو. نه ببین اولندش که من راضیم. دومندش اونی که میگه رادیو بده. آخه صرفا رادیو چه فرقی داره با مثلا دفاع نکن. نوید تو اصلا نوید دفاع نکن. بیا بالا بزنیم همون فراد بود. الان من سوالم اینه ببین رادیو جوان صرفا با مثلا رپ یا مثلا بیا تو رپ یا مثلا مازیار که اونجا نشسته سلام مازیار 20 رپ یا مثلا رپ مازیار خیلی خوبه ولی مثلا تو با بقیه‌شون هم نباید کار کنی. وایسا من حرفمو بزنم. تنها تفاوتش هر کی اینجا سوکیه کار کنی با پلتفرم نباید کار کنی. به تو چی؟ پلتفرمی که پول میگیره. گوش بده به من پوریو نگه تو. خب الان مثلا رپ پول نمیگرفت؟ یعنی چی؟ بد بود دیگه. آقا میگرفت دیگه. خب بد. آقا اشکانکای تو که بیا تو رپ بودی خودت پول نمیگرفت؟ نه خب میگرفت. بحث این نیست. گوش بده. بحث چیز دیگه. ببین بذار حرفمو کامل بزنم. گفتی بذار بگم رادیو هم همونه صرفا حالا یه سری جامعه مخاطبین گسترده تری داره. اوکی به غیرت رپ مثلا پاپ هم میذاره به قول تو دنیا هم میذاره نمیذاره فلان چنانو تو برنامه نه نوید اسمش آورد من گفتم. بعد همه چی رو میذاره. خب این اصلا به نفع رپ فارسی که مخاطب‌های بیشتری دارن میبینن. خب نفع تو تشخیص میدی.
من برای خودم تشخیص میدم، تو میتونی برای خودت تشخیص ندی. من که تشخیص نمیدم قطعا برای. اگه کار شما هم نمیذارن نمیشه بگی بده. مطمئنی نمیخواد که کار کنه با رادیو جوان؟ آماده شد قشنگ یه آب دهن خورد داد بره. من همون بهتر تو پلتفرمی که صفحه اولش اون چیزاست نباشم. خب و آره و من شنوندم کمه. چه جنگی ما میریم بیرون. آخه به غیر از اون داخل اصلا پلتفرم دیگه هم نیستی. بچه‌ها تو پلتفرم دیگه هم نیستی. ببین بذار یه کم جدی تخصصی در مورد قضیه صحبت. آقا شما چرا نمیذاریم ما بحث کنیم؟ آخه داریم مصاحبه میکنیم بابا. تو نه ما میخوایم دعوا کنیم اصلا. به شما چه دعوا رو ما یه مشکلامون رو اینجا حل کنیم. زمین اکسترا برو اونجا. چقدر امید قصر در رفته اینجا. آقای امید خان بیا واسه. بله چی شده؟ چیه اینا تو میخونی؟ معلوم نیست اصلا. تو خوبی. همین الان گفت اون آهنگای اون مدلی و سن که بره بالا نیازمند یک استعدادیه و حوصله و وقت و یک زرنگی و اینا. ما اونیم. آقا یه دقیقه من بحث من خود اونم. پس تو از کار کردن با رادیو جوان راضی؟ بله. هر جوری هم دوست داشته باشی هی با رادیو جوان کار می‌کنی. آقا من خودم هم. شما چیکار کنیم؟ مگه به زور چاقو زیر گردنت گذاشتم تا با رادیو کار کنم؟ الان رسالت من معراج، رسالت ایشون اینه که تو این برنامه اینو شما مطرح کنیم. تو چیکار داری که جواب ما نیست. تو میخوای ادامه دار بله من ادامه. خیر ان شاءالله. به کوری چشم کسایی که رادیو کارشون نمیذاره. پوریا بگو. لطفا دیگه از این بحث رد شیم. بحث کافی راجع به رادیو جوان تو برنامه صحبت کردیم. شما با چه؟ ببخشید خیلی جو متشنج شد. آره این سوالم توی دعوای واقعا یه دعوای دیگه شروع میشه. با بهرام نورایی مشکل داری؟ خیر. یه مجموعه اتفاقاتی بود که اگه دوست داشته باشی، چون ارسلان هم هستش تو سالن و در انتها باعث شد که تو یک ترک منتشر کنی که میگفتن دیس بچه‌های اهرامیناس، اسم بزن زیرش الان دیس بچه‌ها پیله، اسم لیبل پیله. دیس بچه‌ها، دیس لیبل پیله، نه دیس خود بهرام. اتفاقا اون جوابی که راجع به الک دادم مستقیما قصه‌ای که توی آهنگ شروع میشه و بچه‌ها که خورده آروم باشی. داریم صحبت میکنیم. ببخشید من میتونم کلام یه چیز بگم؟ ببخشید من و پوریا هماهنگ کرده بودیم دعوا کنیم با هم، شما دوتا بترسید ولی خوب پیش نرفت. ولی این که رپر ضعیفیه اصلا هیچ ربطی به دعوا نداشت. من شهروندم. ببین امید همراهی نکرد، نویدم گول خورد، ولی این دعوا ساختگی بود. نوید برگردیم سر ماجرای خب یه بار نمیدونم کجا توی برنامه ای بود که توی یوتیوب بود فکر میکنم. آره همین سوال شد و من اونجا گفتم که جایی که یه نفره بخوام یه حرف یک طرفه بزنم که راجع به یه مسئله نمیام حرف بزنم و اون مسئله اونجا تموم شده. یعنی دیگه تا وقتی یه اتفاقی نیفته که اون چیزه رو روشن کنه، به قول بچه‌ها که میگن رپ فارسی محل نفرته، تا محل نفرت شکاف باز نکنه کسی دیگه حرف نمیزنه. اینجوری که من فهمیدم یعنی برای تو تموم شده و نمیخوای اصلا در موردش حرف بزنی. کلا آخه قضیه تموم شده است. یعنی اصلا نه مشکلی بوده از اول، نه مشکلی هست الان هست و نه مشکلی خواهد بود. ولی اون چیزایی که ما تو توییتر دیدیم بوده ها، حالا الان هست دیگه. پس الان دیگه ماجرا نیست. هرچی هم بوده اون موقع همون موقع ختم شده همه چی، مگه اینکه چیز جدیدی اتفاق افتاده باشه ما خبر نداشته باشیم. با هم داشتین بعد از دیس و اینا؟ نه شاید یکی دو تا مسیج بوده که بعد اونم تمام شده. یعنی اصلا دیگه یعنی کلا قضیه کل حل شد. نه آره چون یه چیزی رو در ادامه بگم، همه حرفا همونجا زده شده و چه بسا که خیلی هامون هم توییت هامون رو پاک کرده. یعنی خودمون هم میخوایم ادامه پیدا نکنه چون که اون احترامه ارزشش
100 بهتر برابر نبود به نظر بهتر مثلا است. این بحث توی فضای غیر از توییتر شکل میگیره. کجا مثلا تو خیابون هم دیگه رو ببینیم؟ نه آقا توی فضای شخصی اون بیاد لب مرز منم برم لب مرز. نه از پشت فنس مثلا ما عزیزم 1300 که زندگی نمی‌کنیم، واتساپ این همه مسنجر دایرکت اینستاگرام، بهتر نبود اونجا با هم مثلا این بحثا مطرح میشد که تو عموم اون کارم کرد. یعنی اونجا وقتی حل نمیشه بیرون دیده میشه، عموما همونجا باید حل شه. درسته. یه زمانی فضای توییتر خیلی سمی بود. هنوزم هست. آره ولی اون موقع خیلی سمی‌تر. قبول دارم. آقا تو اون دعوا من بی‌دلیل بلاک شدم. منم بلاک شدم. توییتر رو می‌خوندم. آدما سمی بودن. چون چرا تو منو میندازی گردن توییتر؟ دیشب خوابشو دیدم توی خواب بهم گفت چیکار کردی با خودت چقدر شکستی گفتم تو که رفتی همه چی به هم ریخت رو کردم بزن گفتم به چرخ تو به چرخی با هم بازی کرد شدم بازیگر لحظه لحظه فکر تو خواهی تر 4 فصل پاییز تو شده آخر داری خیلی فرق کردم با هم که با هم فرق داشتی من گمم تو این جهنم جایی که یه روز برام امید بهشت بود دیر اومدی زود بری زل زدم به رفتنت خورشید زمستون من و این سرما و این پلکای سنگین و این صندلی خالی تو رو یادمون نرفته هنوز فهمیدم باخت دادم باختمت وقتی آبرون نرفتم سر و پا اگر زرد و پشمرده ایم ولی دل به پاییز نسپرده ایم چوگلدان خالی لب پنجره پر از خاطرات ترک خورده ایم اگر خون دل بود اگر داغ دل بود گواهی بخواهید اینک گواه همین زخم‌هایی که نشمرده سر و پا اگر زرد و پشمرده ایم ولی دل به پاییز نسپرده ایم چو گلدان خالی لب پنجره پر از خاطرات ترک خورده ایم اگر خون دل بود اگر داغ دل بود ما دیده ایم گواهی بخواهید اینک گواه خواب دیدم از پنجره خیرم به خیابون به خودم میام توی پاکت خالی دنبال سیگار دود گرفته همه جا رو از سقف ذره ذره میریزه خاک داره تموم میشه وقتم هنوز تو این اتاق قبضم میخوام برسم به در ولی یه خاطر تخت داره اولم میده عقب یکی با صدای من داد میزنه برگرد یهو باز شدش در تصویر صاف شدش من وسط یه باغ پر از رنگ پر از درختای بلند و برگای سبز یه خورشید گرمای محضرم سبکتر از ابر یه دست اومد روی شونم برگشتم دیدمش یه لبخند زد گفت مبارک رسیدت سر و پا اگر زرد و پشمرده ایم ولی دل به پاییز نسپرده ایم چو گلدان خالی لب پنجره پر از خاطرات ترک خورده ایم اگر خون دل بود اگر داغ دل بود ما دیده ایم گواهی بخواهید اینک گواه همین زخم‌هایی که نشمرده ایم سر و پا اگر زرد و پشمرده ایم ولی دل به پاییز چو گلدان خالی لب پنجره پر از خاطرات اگر خون دل بود اگر داغ دل بود ما دیده ایم گواهی بخواهید اینک گواه همین زخم‌هایی که نشمرده خیلی همچنان ممنون که 100 با زیر زمین رو تماشا میکنیم. برگردیم به سوالاتون. هر وقتی که اسم شما 3 نفر گفته میشه دیگه این سوال جنراله. تمامی تشکل‌های رپ فارسی ردیف میشه اسامیشون در جهت اینی که حالا پروموت شدین، همکاری داشتین، اوایل فعالیتاتون توسط حالا اون اسامی در واقع میشه گفت داره دنبال کلمات کم خطر میگرده. آره. ما فهمیدیم چی میگه. بیا اول اصلا از سعید شروع کنیم که شرطش کم خطر تره. سعید ما تو رو در ابتدا تا یادم موقعی که اومده بودی فصل قبلی ما هم صحبت می‌کردیم تازه پرسیدم که آیا قراره عضو پایدار شی؟ یادت
چون ما همیشه معمولا تو رو با پروموت بچه‌ها می‌دیدیم و همچنین تو ببین من که حالا سینا اینجا نشسته، مهتام هست، سلام چطوری؟ همون موقع هم گفتم اول از همه که عضویت در پایدار واقعا باعث افتخاره. اگر هر کسی عضوش هست هم دمش حسابی گرمه. بچه‌هام از اول همه به من لطف داشتن و هیچ صحبتی هم نشد. ما فقط یه سری همکاری کردیم از همون موقع و همچنان همه با هم رفیقیم. همکاری هم دارین در آینده؟ 100%. کلی کار دیگه هم هست. یعنی تو اینجوری بهت بگم، تو از این مسیری که طی کردی حالا با همکاری غیر مستقیم یا مستقیم با بچه‌های پایدار راضی، درسته؟ 100%. چرا دارم این سوال میپرسم؟ چون بعضا دیدی میان همچین نظریه‌ای میدن که آقا باید خودت بیای بالا، تو که فلانی شیرت کرده. تو که اول از همه که اونایی که اینو میگن با پایدار کار نکردن. این اولیش. و دوم از همه که دومی نره اونو با پایدار کار نکردن. تو کلا مخالف این نظریه‌ای که آقا باید حتما بدون هیچ همکاری و کانکشنی اومد بالا و فلان یا نه؟ ببین ربطی نداره. یعنی مثلا الان من میتونم 10 تا اس واسط ببرم که با 100 نفرم کار کردم ولی هیچ اتفاقی نیفتاد. به خود اون شخص هم مربوطه. طبیعتاً به استعداد خود یعنی فرد هم ربط داره. ببین این که مثلا من همکاری کنم با فلانی و خودم هیچی واسه ارائه نداشته باشم، خب چی تهش چی میشه؟ ولی اگر من مثلا با بچه‌ها کار کردم، حالا بچه‌ها لطف داشتن کلی کارم با هم دیگه انجام دادیم، از اون ور هم خب خودم هم ساکت نشستم، خودم هم کلی کار دیگه انجام دادم، کلی فعالیت دیگه داشتم. و میگم پس صرفا این که بخوای بگی آقا مثلا همکاری نقشی داره یا نداره دلیل نیستش. همکاری آره اوکی باعث یه پرشی شاید بشه برات، ولی کن باز به خود اون شخص به نظر من ربط داره این قضیه. این قضیه که در مورد سعید بود در مورد شماها به نحو دیگه ای بوده. آره اینا با پایدار کار نکرد. با پایدار کار نکردین طبیعتا. تو با ما کار کردی؟ نه. دارم در مورد خیلی قشنگه. دارم در مورد چیریک صحبت میکنم. امید تو که به صورت مستقیم عضو چیریک بودی و جزء مؤسس چیریک بودی. مؤسس چیریک بودی، تو مصاحبه با ما اینو گفتی اولین بار. و پوریا تو یکی از مؤسسین، تو هم که هیچ وقت عضو چیریک نبودی ولی همیشه در تعامل با بچه‌ها بودی. این گذشته شما در موردش صحبت بکنیم اگه دوست دارید و اینکه آیا تأثیری تو روند کاریتون گذاشت یا نه. چرا؟ چون شاید این قضیه در مورد شما بیشتر این نظریه تئوری باشه تا سعید، که شماها در ابتدای فعالیتتون فکر مستقل نداشتید و این فکر گروهی بوده که سمت شما می اومده، پروموتی بوده که سمت شما می اومده و خودت میدونی دارم در مورد چی صحبت میکنم. خب تو میگی بوریا؟ بذار من بگم ما فکر مستقل نداشتیم. بذار امید اول بگه. تو چی میترسه؟ نترس. خب آیا قبل اون ما وجود نداشتیم؟ قبل چیریک؟ آره. وجود آرتیستیک منظورته؟ آره من مثلا هم با یه اسم دیگه هم با همون اسم صفحه داری در مورد ترک آیسپک و اینا صحبت میکنی با علی هایپر رو. آره. بذار یه چیزی بگم. چیزی که الان ساخته میشه حاصل تجربیات سالهای ساله. حالا من این اسم اون آهنگی که به تمسخر گفتی و من به تمسخر نگفتم، به خدا اسمشو گفتم، نادیده میگیرم. ولی همه آدمایی که یه جای درستی وای میستن 15 سال هر چیزی خوندن که بتونن سنگ بنای شخصیت الانشونو بچینن و ببرنش بالا تا بتونن یه حرفی برای زدن داشته باشن. من مخالف 100% اینم که یه آرتیستی بخواد یه مدل توی فضا بخونه. همه باید همه چی بتونن بخونن ولی در راستای ذهنیت خودشون که اون کاراکتر رو ساختن. خب حالا میخواد عاشقونه باشه یا مثلا اسمای قدیمی که میذاشتن دیسلاو و نمیدونم فلان، حالا دوباره زنده شده یه سری اسمای قدیمی، لقبایی که میذاشتن. آره کابوس. حالا ما داره جمع میکنه کابوس، آب دهن قورس میده، داره آماده میشه. ما یه سری کارا میکردیم، حالا جدی هم شده بود. یعنی من یادم اولین بار فکر میکنم 13 سالم بود که اصلا روی یکی از این سایت ها آهنگ پخش کردم.
به طب پول دادی؟ نه. خب میشه مگه 4 تا آهنگ بود، قبلش 2 تاشو داده بودم، یکی شد 2 تاشو نه. اون 2 تا رو پست ویژه داده بودی با بولد فونت قرمز برات نمیشه؟ ما امیدشو قرمز نکن. خب و اصلا بعد همین میگه شد رادیو که جوان پول میگیره. اصلا همین شد که از سال 90 تصمیم گرفتیم فقط یه اکانت سانکلاود باز کنیم، یعنی هیچ کار دیگه ای نکنیم و کارمون رو اونجا بکنیم و گسترش بدیم. اون چیزی که شما داری ازش میگی حالا مستقل و استقلال، همون موقع همون آدمی که رفیق من بوده، من خیلی براش احترام قائلم هنوز و ارزش قائلم، خودش هم ردیف ما بوده. پوریا 6 سال قبل اون کار میکرده. خب پوریا هم یه مجموعه یعنی همکاری تو با آرشام داشتی یادمه رگباری. بله. خب هنوز آماده میشه. و خب. در ادامه یه چیزی اتفاق افتاد که ما گفتیم آقا بیایم یه گروهی رو درست بکنیم. خب من سعید رو میشناختم از اونور، اون دوستمون آیین رو میشناخت، بچهای دیگر رو میشناخت. سعی میکنم که خیلی زرد پیش نره حرفم، برای همین میدونین اصلا بحث زرد نیست، بحث اینه که همچین تریبونیه و دوست داریم در مورد یک سری صحبت کنیم و شکل گرفت. خب یعنی چند نفر جمع شدن یک جایی و آهنگ درست کردن به دور از هیچ. این که میگی مستقل نبودین، این دیالوگ سال 1401 تو همین حرفو نمیتونستی سال 91 بزنی، به خاطر اینکه استقلال اونجا اون معنی رو میداد. خب این از این و رفت جلو تا جایی که ما تصمیم گرفتیم، خودم و سعید رو میگم، کسی دیگر رو نمیگم چون هر کی جای خودش میتونه حرف بزنه، یه کار دیگه بکنیم، یه جور دیگه مسیر پیش بره. فکر کن در همین حال و اوضاع که قرار بود این کارو بکنیم، یکی به ما زنگ زد گفت شما گروه خودتون رو چرا ول کردین؟ حتی اون آدمایی هم که مد نظرت نمیخوای اسمشون رو بگی، فکر میکردن یه چیز دیگه است. اصلا قضیه گروه اینجوری بود که کامل هیچ وابستگی نداشت. یه سری جریان‌های فکری رفاقتانه این وسط بود که ما ترجیح دادیم تا شور نشده غذا رو پس بدیم. خیلی کنایی و مصلحت اندیش حرف زدی، ولی من تا جایی که میشد سعی کردم بفهمم و فهمیدم. شما چطور؟ حالا پوریا کی گفته که ما مستقل نبودیم؟ هنوز اینو آماده داشت. چیزی بهت بگم، به نظر من اصلا یه سری تعاریف از بعد اون دوره‌ای که حالا ماها یه بخش کوچیکیش یاد بودیم به وجود اومده. کلمه آندرگراند از مثل اونجا مستقل. خب مثلا تا قبلش رپر مستقل معنی نداشته که الان میخوای بگی شما مستقل. باید بگی اینا رو از کجا یاد گرفتی. آره خب بعدم این که ببین اون دوران اصلا کلا رپ فارسی همزمان با تکنولوژی هی داره اتفاقای عجیب تری براش میفته. مثلا من چیزی که یادمه اون زمان اینستاگرام تازه داشتیم میساختیم و فیسبوک بود اصلا و مثلا پلتفرم تازه با ساوندکلاود آشنا شده بودیم. یعنی کلا همه چیز یه بار اولی داشت، ما داشتیم اون بار اولا رو تجربه میکردیم. اینکه بخوای کانکشن داشته باشی، بخوای با یه سری آدما کار کنی، اینا رو همه رو فکر می‌کنم یه ذره میرفتی قبل اون دیگه میرفت دوران یاهو مسنجر رو نمیتونی هیچ کیو پیدا کنی و یه تایمی بود که این اتفاق افتاد. ما با خیلی‌ها نزدیک شدیم، کانکت شدیم، کار کردیم، ولی خروجیش چیزی که داریم می‌بینی اینه که هر کسی مسیر خودش رو رفته در نهایت هم. یعنی از همون جمع آدمایی داریم که دنبال فیمشون رفتن مثل سپر خلسه، خیلی هم موفقن. آدمایی داریم مثل امید که دارن کار تلفیقی انجام میدن، کارهای عجیب میکنن. آدمی داریم مثل من که تقریبا نمیخونه و آدمای متنوعی از همون موج به وجود اومدن. هر کی هم تصمیم خودشو گرفت. حالا اینکه مثلا ارتباط داشتن نداشتن، من فکر نمی‌کنم کلا این خیلی جای ادعایی باشه که من خودم کردم. مثلا بقیه که مثلا کسی مثلا معنی نداره، همه خودشون اصلا این اسامی دیگه. پوریا این اسامی بعدش اضافه شد دیگه، قبلا رپ بود دیگه، رپ. یعنی همه می اومدن به این جریان وابسته می شدن که یه کاری بکنن توش
بعد دیگه حالا اسمای متنوع گرفت به خاطر حالا یه سری ذهنیت‌های مختلف. اصلا جریانا جدا شد، یکی اومد گفت آقا تو چرا اینجوری میخونی، اون گفت تو چرا اینجوری میخونی. بعد اصلا آندرگراند مینستریم فکر کنم 4-5 ساله کلماتش از اونجا مد شد. اصلا اون موجش اونجوری راه افتاد. خب اصلا اون زمان همه اینا جدید بود. خب به شما میگفتن نسل 3، بعد این باگ این وسط بود که نسل 2 اصلا کجاست؟ نسل 2 درگیر 6 و 8 شد. نسل 2 6 و 8 سوخت. خب متاسفانه که اونم البته قابل احترامه. 6 و 8. ببین این نسل بندیه که کلا با جاش مزخرفه، یعنی اصلا نسل بندیه رو من نمیفهمم. نسل مگه هر 2 سال نسل عوض میشه؟ الان یکی گفته بود نسل 5 به وجود اومده، نسل 4 تازه میگن هست. یه چیزیه ما کلا تو رپ فارسی یه سری تعاریف من در آوردی درست میکنیم میذاریم وسط، پشتش هم پنبه میدوان داد میزنن. نسل 4، نسل 3، سلطان نسل 2، پادشاه یه زمانی پادشاه آندرگراند، شاه نسل 3، شاه نسل 2. مینستریم من نمیدونم الان مینستریم آندرگراند و ترازویی داره که کی مینستریمه کی آندرگرانده. اصلا جرشا رو هیچ رقم نمیشه دسته‌بندی کرد مینستریم و آندرگراند. معلوم نیست چیه اصلا. خب برمیگردیم به برنامه، برگردیم دیگه. سوالای آخرمون هم هست و سوالهای سعید به خدا مصاحبه اینوریه، اینقدر که تو اونوری با پوریا حرف زدی. خب پوریان جالب‌تر از باز کلا. جرشا خیلی بامزه است. خیلی یه ذره رپر بهتری شدی الان. آقا بیا بازی کنیم. جرشا 20 سال دیگه رپ فارسی رو و جریان هیپ هاپ ایران رو چطوری می‌بینی؟ یعنی از الان اسکیپ میشه 1421 وای میسته زمان. چه اتفاقایی به نظرت توی هیپ هاپ واقعا افتاده؟ در کل 2 تا سوال بیشتر نمونده، بعد تو میای یه سوال تخیلی که آینده رو چطور می‌بینی میپرسی. سعید خیلی اذیت می‌کنی. میتونی جواب ندی اسکیپ بزنیم بچه‌ها جواب بدن. تو در واقع دارم ازت میپرسم، یعنی واقعا سوال من اینه تو الان جرشا رو دعوت کردی اینجا و کلا هیچ سوالی نداری به غیر از اینکه من برات توضیح بدم سعید. جرشا رو دعوت دارم ازت میپرسم چشم انداز جرشا رو دعوت کرده اینجا. بذار بگم به عنوان یک هنرمند برات ارزش قائل شدم. یه لحظه بذار کابوس جوابتو بده. این قضیه چیه؟ این اپیزودو باید روی کمدی سنترال آپلود کنین. قضیه اینه که وقتی سال 1421 یک فردی که الان هنوز به دنیا نیامده این سورس رو میبینه، این تیکه حرف تو رو بشنوه، منظورت نسل 9 نسل 9 دقیقاً ببینه که پس نسل وجود نداره. سال 1401 چی گفت. من خیلی دوست دارم که ببینم توی سال 1381 سروش داشت چی میگفت، بهرام داشت چی میگفت. خیلی سال قشنگی. آره ولی مثلا دوست نداری بدونی سعید پانتر چی میگفته. یعنی تو الان جرشا رو با سعید پانتر بله. آقا اون قضیه دعوا ساختگی تموم شد آقا. خب سعید صحبت کنیم. گفتیم امید نظر تو چیه؟ من بعد این همه من بعد این همه خنده و اینا نظر جدی نمیتونم. خندم میگیره. نه ولی واقعیتش از ته قلبم اینجوریه که اگه همین جوری بخواد پیش بره همین طوریه دیگه. یعنی فهمیدین یا نه؟ بگذاریم از سوال، بگذاریم. شما دیگه ازتون جواب در نمیاد. پوریا تو به من بگو به عنوان آخرین قضیه‌مون اصلی ترین مشکل و دغدغه حال حاضر جریان به نظر تو چیه؟ چی از همه بیشتر داره اذیتت میکنه؟ منو یا همه رو؟ تو رو. هیچ. منو چیز خاصی اذیت نمیکنه. پوریا روین تنه. مثلا با هم میشینیم بحث رپ میشه یا فلان چیز. پول مشکل پوله. درآمدزایی. کلا مشکل پوله. یعنی پول باشه وقت زیاد میذارن همه. مثلا من الان خودم میرم سر کار، اگه بدونم پول در میارم نمیرم سر کار، میشینم مینویسم. پول باشه میتونی کارگردان خوب بیاری، دوربین خوب بیاری. پول باشه میتونی خیلی کارا بکنی. بعد اون موقع دیگه حتی رادیو جوان پول داره. میتونم معرفیت کنم به رادیو جوان با ما کار نمیکنه، با رپرهای معروف کار میکنه. یه واقعیت تلخ. امید تو چی؟
راجبه همین سوالی که پرسید. کدوم سوال؟ مشکل و میخواد در بره. دغدغه و مشکلی که اصلی که حال حاضر توی هیپ هاپ فارسی حداقل برای خودت داری چیه؟ چیزی که پوریا گفت که سرتیتر جدا از اون، حالا ولی من یکم کمتر اون شدتی که پوریا گفت، من یکم کمتر توش با شدت میگمش اونو، به خاطر اینکه قبلا چجوری جلو میرفته. درسته الان مثلا ما سنمون رفته بالا، ولی خب به هر حال قبلا هم یه جوری جلو میرفته. پس آدم‌های جدیدی که به این جریان اضافه میشن هم میتونن همون جوری با انرژی حداقل تا چند سال کار کنن، مگه اینکه یه اتفاقی بیفته که کل جریان به یه درآمدزایی خوب برسه. ولی بدترین چیزی که الان وجود داره به نظر من ناهماهنگی توی یه سری تعاریف واسه رپ فارسیه. هر کی داره یه حرفی میزنه و منظور یکی دیگر رو متوجه نمیشه. من فکر میکنم احترام بزرگترین دغدغه رپ فارسیه، به خاطر اینکه اگه احترام باشه جمله هاش هم پشت بندش همه میفهمن که چی هست. تو چی اگر الان چیزی درست جواب میدی؟ سوال خوب کن درست جواب بدم. الان خب اصلی ترین و مشکلی ببین بزرگترین مشکل به نظر من اینه که کلا همه مخاطب ها، مردم، رسانه، همه چی بیشتر دنبال حاشیه است تا اصل جریان. خب یعنی برای مثال ما داشتیم بزرگترین پروژه تاریخ ایران رو ریلیز می‌کردیم، پروژه‌ای که این همه آرتیست توش بودن. درست. و مثل علی جیدال خودمون تو کار بود، حالا ناراحت نشه علی، ولی همون بازه کل صفحات پست جدای جیدال و مدگل بود و هیچکی به این نمی پرداخت که آقا یه موزیکی داره میاد بعد از 20 سال که همون علی داخلشه. خب و از این قبیل چیزها، آقا مثلا تیکه عباس به محمد، تیکه نمیدونم فلانی تو لایوش به فلانی فلان گفت، ولی خب اون موزیکی که میره توی مصری به عباس خودمون نگاه کرد. یعنی اون موزیک، اصل اون موزیک، اصل اون کاری که باید آرتیست انجام بده کلا شده یه چیز بیخود. یعنی دیگه مثلا اون آرتیست حتی به خودش زحمت نمیره که مثلا یه موزیک درست حسابی تولید کنه، میگه اوکی من میشینم لایو میگیرم به دیگه پوریا تیکه میندازم، همون مثلا میشه. الان نگاه کن همین برنامه‌ای که الان درست کردیم، این جمله‌ای که الان من دارم میگم رو هیچ صفحه‌ای نمیره، ولی همون که منو پوریا داره میگه تو فلانی، من میگم تو فلانی، هم بیشتر ویو میگیرید. و یه شاکر بله یه راهکاری داره، یه راهکاری هست. تا اون موقع که دارین شوخی میکنین وسطش حرف جدی بزن. نمیتونن کات کنن. کلا اینجوری شده که کسی واقعا به خودش زحمت نمیده که اصلا موزیک تولید کنه دیگه. درست. واسه همینم فکر کنم همه دیگه کم کم دارن یوتیوبر میشن، چون اون هم بیشتر همه میبینن، هم درآمد بیشتر، هم درآمد. ماشاءالله نبی. ببین الان مثلا همون قضیه یوتیوبی که میگه، من خیلی داشتم به این چیزا فکر میکردم این چند وقت اخیر. یعنی من برای تولید یه موزیک ویدیو خودمو میکشم دیگه. شما که میدونین، همین الان مثلا نیم ساعت پیش داشتی میگفتی که آقا چرا تو مثلا خودت جورشو میکشی میری این ور اون ور. گفتم خودم کرم دارم، دوست دارم برم بالا سر کارم، ولی خودمو میکشم که آقا یک خروجی خیلی خوب بگیرم. ولی الان همون بحث درآمدی که این میگم دخیله، همون بحث حاشیه هم دخیله. آرتیست داره میبینه اوکی من دیگه زحمتی نمیکشم، میره جلو در خونه‌شون وای میسته. واقعا ویدیوهایی که داره میاد نگاه کن دیگه، یارو جلو در خونه‌شون وایساده یه جوراب کشیده سرش، حالا به کسی خاص نگیره به کسی. خب نه همه دارن این کارو میکنن الان. خب یعنی ببین اصلا بحث جدید قدیم نیست، نخند دیگه نمیدونه چجوری جمعش کنه. نه خب ببین اصلا بحث جدید قدیم هم نیست، همه دارن این کارو میکنن. هیچ کوالیتی درستی نداره ویدیو، تصویربرداری درستی نداره و بهشون هم بگی همه دارن رپ فارسی و جهانی میکنن. من نمیدونم با اسکی چینی 10 لول پایین رپ مثلا تایلند رپ فارس جهانی میشه. والا ما این جمله رو از وقت یادمون میاد داریم میشنویم که میخوایم رپ فارس جهانی کنیم، ولی
دیگه واقعا به باز هم نظر با فرد شخصی خاص. من جهانی ترین کاری که رپ فارسی به چش خودش دیده همین خانوادگی بود که یک ایران یک فرهنگ رو نشون داد. بسیار عالی. نوید دست جا نمیزنی. حالا از خودت تعریف نمی‌کردی آخرش نمیشه. نه آخه ببین میگن که آقا مثلا چجوری بهت بگم دستشون گرم افتاده اصلا ما شما وقت برنامه شما کل سعید بیا پایین. کست تمومه. 100 با زیر زمین از پشت داره اینجوری خنجر به چهره میکشی که تموم بشه. بچه‌ها خیلی قسمت جالبی بود. از مرسی. هر ستاتون ممنونم و خیلی یکی از متفاوت حرف صمیمی‌ترین زدید برنامه‌های 100 با زیر زمین ضبط شد. دمتون گرم که تشریف آوردید. مرسی. گفتگو خفنی داشتیم و به عنوان حرف آخر خیلی کوتاه این شمایی مخاطب‌های ما خیلی کوتاه خواهش میکنم. اون دوربین شماست. امید. بچه‌ها خیلی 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 مرسی که اومدین توی این شلوغی و دردسر و مشکل و همه اینا هزینه کردین اومدین. یه بار به خاطر هر چیزی کنسل شده دوباره تایم جدید خودتون رو هماهنگ کردین. واقعا دستتون درد نکنه. خیلی دلگرمیه. مرسی. دمتون گرم. همین؟ نه همین چیزهایی که پوریا گفت به علاوه این که من یه تشکر یه مدلی دیگه بکنم. خیلی از آدمایی که باید جای من میشستن اینجا که نیستن خالیه. من واقعا کوچیکتر از اونیم که بخوام اینجا بشینم و حرفای جدی بزنم و واقعا اونایی که خیلی سال زحمت کشیدن و نبودن، اونایی که تو این فکر کنم 22 سالگی غیر رسمی رپ ایرانی به هر دلیلی از دنیا رفتن ولی عشقشون این بود که همچین لحظاتی کنار بقیه دوستاشون بشینن و یه جایی رو نگاه کنن. دمتون گرم که اومدین و جای اونا رو پر کردین و همین. سعید جرشا. پوریا میگه زود باشه. همه میگن. آره دیگه پوریا. میگم پوریا سعید. بچه‌ها دمتون گرم واقعا. خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحال شدم که دیدمتون. همون حرفایی که بچه‌ها زدن. یه بار دیگه هم از طرف. آره یه بار دیگه هم از طرف من و دم شما هم گرم که بودیم. متاسفانه که چند سال تو رو میشناسم ولی مجبور شدم که این قسمت رو باهات داشته باشم. ولی در کل ما هر چی هم گفتیم شوخی کردیم بچه‌ها. یعنی هم معراج هم علی از رفیقای قدیمی مونن و هم پوریا و امیدم که دیگه انقدر با هم خیلی با جنبه است. آره. واقعا با جنبه ترین رپ بسیار عالی. چرا سانسور می‌کنیم رو؟ داریم خداحافظی می‌کنیم. در کل میگم آقا اگرم شوخی کردیم یه وقت جدی نگیرین. ما کلا رفیقیم هممون و مرسی ازت. خانم و آقایون خیلی ممنون که یه ساعت با زیر زمین رو تماشا کردین. حالا وضعیت آینده برنامه هم به زودی اطلاع رسانی میشه خدمتتون و اینی که ببینیم چی میشه و چه اتفاقایی قراره بیفته. دمتون گرم. مرسی. خیلی مخلصیم. مرسی. شبتون بخیر. شبتون بخیر. امید روزهای بهتر. خدا نگهدار.